بسم الله الرحمن الرحیم پاکستان کې روان سیاسي او اقتصادي ناندري به پر افغانستان هم منفي تاثیرات ولري د چارو شړونکو په پاکستان کې روانو تازه سیاسي امنیتی او اقتصادي کړکیشتن ته په پام سره وایي افغانستان او پاکستان سره اوږده کرښه لري چې په وینا یې په هغه هیواد کې روان کړکیش به تر یو بریده پورې د افغانستان پر وضعیت هم تاثیرات ولري دوی ټینګار کوي چې سرپرست حکومت له پاکستان سره په سرحدي کرښو کې امنیتي تدابیرات زیات کړي دا په داسې حال کې چې تازه د پاکستان ولسمشر پرون د دغه هیواد د پارلمان د ړنګولو فرمان ورکړی سلام وخت مو په خیر دا نن خبره نن خبره کې را سره نجیب رحمان شمال سیاسي او نظامی چارو کارپو میلمه دي شمال صاحب په خیر راسی نن خبرې ته تاسو زما خبرې به هم اوریدلې وي څه کول په کار دي اوسنی نظام ته چې ترسو سرحدي یا کومې سیمې چې د کومو هیوادو سره چې موږ سرحد لرو دا نورې هم قایم سي او اوسنی حکومت ورته پاملرنه وکړي عرض سلام خدمت شما را تیوی سای محترم و همه بینندگان تلویزیون جواندون ببینید ما یکی از کشورهای مهم افغانستان مانند ایران و کشورهای همسایه شمالی ما در جنوب افغانستان کشور به نام پاکستان داریم که توسط یک خط مرزی یا خط خلیجی مرزی تا 2800 کیلومتر ما با هم سرحد داریم در هر نظام و حاکمیت کنیده متاسفانه مناسبات نیک و افغانستانه را از نکرده بلکه آستان تا در قسمت برهم زدن سال ثبات و امنیت در افغانستان تلاش بردن چنانچه ما شما شاهد هستیم در دهه 80 این کار به سبب وضاحت صورت گرفت و با ادامه اندازی جنگ های نیابتی در افغانستان و پشتیبانی قدرت های بزرگ و مخصوصا کشورهای ناصر افغانستان و عجب پاکستان این جنگ سالیان زیاد دوام کرد و باعث که بربادی مردم افغانستان از بین رفتن صلح ثبات و امنیت در کشور باشد امروز هم میبینید که پاکستان خودش بر حالت قرار گرفته که سالها قبل به حساب وطنی اگر بگوییم پشت که خواست از درک کرده بود که عبارت از تقویت و پرورش گروههای تروریستی بود اشرف افغان در خاک خودش بود امروز متاسفانه که دامنگیر خود کشور پاکستان شده و ما من حیث افغان ها همسایه های کشور پاکستان و بالاخره من حیث انسان واقعا به جریانات راه افتاده در پاکستان دگران هستیم و یکی مردم پاکستان هم دچار مشکلات هستن مایه نگرانی تمام جهان هم جدا افغانستان می باشد به خاطر اینکه افغانستان رئیس یک کشور آزاد و مستقل هیچگاه نخواسته در مورد داخلی کشورهای همسایه مداخله بکنه و همیشه خواستار تأمین روابط نیک و مناسبات بسیار مسالمت آمیز و دوستانه با کشورها بود بله امروز ما در تاریخ افغانستان بوده ثابت کرده کس نمیتونه که افغانستان خواسته باشه در امور داخلی در کشورها یا نظامی یا غیر نظامی مداخله کرده باشه یا خدای نخواسته سلام دیگه به هم زده باشه اما برعکس میبینیم که مشکلات و پرابلم هایی که امروز دامنگیر کشور پاکستان شده که البته به اثر غفلت و عدم هماهنگی سیاسیون کشور با خواست مردم اراده پاکستان صورت گرفته که تا باعث لغو شدن پارلمان کشور شده و هیچ حکومتی هم که در پاکستان در دهه‌های گذشته به وجود آمده ما شما دیدیم که بدون از اینکه وقت زمان 4 سال یا 5 سال که انتخاب میشد هیچ حکومتی نتونست اداره خود را مکمل تکمیل بکنه و بعد انتخابات آزاد و دموکراتیک در اونجا راه‌اندازی شود و مردم بتانن اراده خود از طریق تعیین نمایندگان خود در پارلمان حکومت پاکستان عمل بکنند امروز هم میبینیم که حکومت از بین رفت آقای عمران خان صدراعظم قبلی پاکستان که به اتهامات گسترده فساد متهم شده بالاخره رای زندان شد و نتایج اعلام شد که پارلمان پاکستان هم لغو شد و لغو شدن پارلمان و بی‌ثباتی و بی‌نظمی که در پاکستان امروز وجود دارد تظاهرات قتل و کشتار امارات انتحاری طبعا تاثیرات مستقیم بالای روابط کشورهای همسایه با افغانستان دارد چرا ما باید داشتن یک اقتدار بسیار طولانی و مشترک با پاکستان اگر بخواهیم نخواهیم ما باید روابط بسیار مناسبات سیاسی اقتصادی دیپلماتیک داشته باشیم زیرا افغانستان میتواند به حیث یک گذرگاه شمال عمده بین کشورهای شغل شمال پاکستان کی روان سیاسی اقتصادی ناندری به پر افغانستان څه تاثیرات ولري دقیقاً ببینید وقتی که وضع سیاسی و نظامی در داخل پاکستان بر هم می‌خورن اولین کار می‌کنن که مسائل اقتصادی بر هم می‌خورن ما امروز به یک کشورهای سازنده و
تامین کننده بسیار محتاج پاکستان و طریق خاک خود هستیم. این میوه های تازه، خشک، مسائل سبزیجات و اقلام و اقصار صادراتی که به پاکستان صادر میشه و طریق پاکستان به کشور هند میرسه، بله. این صدمه میبیند. نه تنها اینکه ما مورد ضربه اقتصادی قرار میگیریم، بلکه به کشور پاکستان هم به نفع نیست و اینها متضرر میشه. همچنان اقلام صادراتی که از طریق پاکستان و افغانستان میرسه، طبعا با مدرسه راه ها و با سطح سرحدات و موانع که در مقابل کامیون های قطار های انتقالات افغانستان صورت میگیره و همچنان مسئله مهاجرین بسیار تاثیر منفی داره که میتواند باعث بدنمانی که علی کشور پاکستان رو به علیه افغان ها داره که گویا خدای نخواست افغان ها در عملات انتحاری اخیر در پاکستان دست داشتن، یک ادعای بسیار نامعقول و غیر دوستانه بود که ایتر ثابت شده نمیتونه. به این شکل میتونه تمام تاثیرات سیاسی، اقتصادی و حتی روابط دیپلماتیک به کشور رو برهم بزنه. بله، شغال شمال تاسو د کډوال موضوع ته هم اشاره وکړل، ته چې کوم افغان مهاجرین یا کډوال هلته ژوند کوي، د هغوی سرنوشت هم ځینې چې هلته دي معلومه دي، تر اوسه هم ورسره ظلم کېږي د پاکستاني ملیشو له لورې ورسره. دلته په کور دننه او هلته چې د افغانستان د اوسني حکومت کوم نمایندګان ناست دي، څه کول پکار دي په دغه برخه کې؟ دوی ولې کوټلي ګامونه پورته کوي؟ ولې سرپرسته اداره په دې برخه کې پاتې راغلي دي تر څو لا هم د ایران کې، پاکستان کې د افغانانو سره بد چلند کېږي؟ ببینید، مسئله مهاجرت خودش یک کلمه بسیار زشت است و یک کلمه است که بنابر بعض مجبوریت ها در داخل کشورها به وجود میاد. البته مردمی که مهاجر میشن، طبعا اینا ویزه قانونی، پاسپورت قانونی ندارن. چرا نامش مهاجر است؟ اگر کسی با ویزه قانونی، با پاسپورت رسمی یک دولت بتونه به کشور دیگه سفر بکنه و سیر سر داشته باشه، او مهاجر نیست. او توریست است یا به حساب مقاصد تجارتی یا مثلا اقتصادی یا دید وارد میره سفر میکنه. وقتی کلمه مهاجر گفته میشه، مهاجر کسی است که سند قانونی نه از حکومت خود داره متاسفانه، نه از جانب مقامات کشورهای میزبان. به می سرنوشت مهاجرین افغانستان ما دوچار هستند و این معضله از امروز نیست. از روزی که در سالهای دهه 80 سیل از مهاجرین افغانستان بنا به تغییر وضعیت سیاسی به افغانستان مهاجر و پاکستان مهاجر شدند، این وضعیت در مقابل افغانستان را جریان داشت. با انواع مختلف اینا را شکنجه کردند، زجر دادن، عذاب دادن، پس زندان‌ها انداختن و با اونمون نفوذ اعتراض زیاد مهاجرین که آمدن، اینا حتی سربازگیری کردند و جنگ‌های نیابتی را در افغانستان سازماندهی کردند، گروه‌های سیاسی مختلف را ایجاد کردند، فرقه‌ها را ایجاد کردند، حتی گروه‌های تنظیم‌های جهادی را در افغانستان به گروه‌های مختلف تقسیم بندی کردند. یکشان به یک گروه با کمک می‌کرد، یکیش از دیگه شمایت می‌کرد تا اینکه تنظیم جنگ‌ها را در افغانستان راه‌اندازی بکنه. بنان وقتی ما می‌تونیم مسئله مهاجرین نه تنها در پاکستان، بلکه در کشورهای ایران و سایر کشورهای دنیا، افغانی که مهاجر است امروز، افغانی که سرحد سند نداره، افغانی که ویزه نداره، طبعا بنابر عدم رسیدگی به خواسته و مشکلات در داخل افغانستان، این آدم بگم دارم مثلا امروز بزرگترین معذره که ما دفع میکنم که افغانستان بیشتری مردم مهاجر میشن و ایران و پاکستان میرن، دو مسئله بسیار مهم است. یکی مسئله ای که خانواده ها مجبور شدن به خاطر عدم دسترسی دختران و خانم هایشان و همسرانشان با مکاتب، با پانتونه و با کار، اینا مجبور شدن که افغانستان رو ترک بکنن به کشورهای ایران و پاکستان برن. و دوم مسئله مریضی است. با وجود مشکلاتی در افغانستان وجود داره، ما متاسفانه می‌بینیم که شفاخانه‌های بسیار لوکس، مفشن، مدرن ایجاد شده، تنظیم شده چه در دوران جمهوریت و حال هم ادامه داره این کارها، اما متاسفانه ما متخصص برای این کار نداریم. ما دکتر دلسوز، دکتر متخصص، دکتری که بتونه از تمام امکانات طبی خود با فکر آرام در قسمت معالجه مردم افغانستان کمک بکنه که اینا مهاجر نشن و تن به مهاجرت نتن، متاسفانه این کارا نداره. بنابراین این برمیگرده به مشکلات داخلی خود. شغل شمال، بله، شغل شمال دلته، شغل شمال دلته د کډوالو بل ستونزه د کډوالۍ لامل څه دی؟ اوس خو دا د دوه کاله پوره کېږي اوسنی حکومت پر واک دی، د حکومت ټول امکانات، د حکومت ټولې پیسې، ټیکس، مالیه، هر څه دولت ته ورسیږي د عامو خلکو لخوا، خو د حکومت د ځینو خدمات څخه ولس نه دی راضي. یو لامل یې همدا کډوال یا یوه ستونزه یې همدا کډوال دي. ولې په دغه برخه کې اوسنی حکومت پاتې راغلی؟ لامل یې سره د کډوالۍ، ولې د کډوالۍ مخنیوی نه کېږي په کور دننه؟
ببینید که مسئله جلوگیری از مهاجرت و یا رسیدگی به امور مردم داخل افغانستان بخصوصا جوانان مربوط میشه به سیاست داخلی ما. ما در داخل کشور خود متاسفانه که از 2 سال به این طرف به یک حکومت موقت مواجه هستیم، حکومت سرپرست، حکومتی که صلاحیت تصمیم گیری ها را در سطح بین المللی متاسفانه ندارد. حتی از نگاه اقتصادی همین قراردادهایی که حکومت سرپرست معاهدهای اینا با کشور چین و یا سایر کشور امضا میکنه، اینا کلش در حقیقت غیر قانونی است، به خاطر از اینکه صلاحیت قراردادهای بزرگ تجارتی را از معدن افغانستان حکومت میداشته باشه که حکومت دارای مشروعیت باشه، حکومتی که دارای مشروعیت ملی بین المللی باشه و وسط جهان به رسمیت شناخته شده باشه. متاسفانه این کار نشده. بله. به کارهای خانگی که در سر میز مسئولین امارت اسلامی افغانستان قرار دادن، متاسفانه اینا انجام نشده. با هر گپره در تضاد با دین خود، در تضاد با ارزش‌های خود، در تضاد با مناسبات زن و مرد بستگی میتونه، در حالی که چنین نیست. امروز اگر جهان از ما میخواهد که مکاتب باز شود، پانتونا باز شود، دکترها مکتب برند، زمینه کار برای جوانان میسر شود، کار به اهل کار سپرده شود، حکومت فراگیر ملی بگذاریم، مسئله خاص جهان یک طرف، خاص خود مردم افغانستان است، تا تمام نمایندههایش یا فعالان جامعه مدنی باید خود در رأس قدرت ببینند، تمام اقوام افغانستان باید شهید قدرت باشند تا بتوانند از طریق نمایندههای خود به اونا رسیدگی شود و مشکلات طرف را بتوانند متاسفانه ما همین کار را انجام ندادیم. وقتی که ما چنین کار را انجام ندادیم و یک حکومت فاقد دارای فاقد قانون اساسی است، این بزرگترین ضربه را در سطح بین المللی برای ما وارد میکند. حکومتی که قانون اساسی نمیپذیرد، پارلمان ندارد، روی جرگه را قبول نمیکند، تغییرات آوردن، تغییرات در ساختار سیاسی شغل شمال په داسې یو هیواد کې چې اساسي قانون نه وي، د نجونو زده کړو بندې وي، نجونې نشي کولی چې لوړو زده کړو ته لاسرسی ولري، د دې تر څنګ پوهنتون ته یا مثلا د شپږم ټولګي څخه پورته د نړۍ د خوا به په رسمیت سره وپېژندل سي، کورنۍ مشروعیت به ترلاسه کړي؟ په هیڅ صورت نه، په هیڅ صورت نه. ببینید حکومتداري خود تنها ای نیست که یک چهار نفر بنابر یک سند برای تغییر یا یک تحول یا حتی کودتا یک منطقه یا کشور یا شهر اجبار بکنن و توقع داشته باشه دنیا رسمت احساس و مردم پشتیبانیشان باشه. به این شکل در دنیای امروز مشروعیت گرفتن حکومت ها از طریق مراجعه و آرای مردم است. وقتی مردم آرای خود داشته باشن، حق رای نداشته باشن، حق انتخاب نداشته باشن، بنابراین چگونه میتوانه بگه حکومت مشروعیت ملی داره؟ وقتی حکومت که مشروعیت ملی نداشت، پشتیبانی مردم نداشت، تمام در سطح بین المللی هم بر اساس شناخته نمیشه و مقامات و چوکی هایی که در سطح بین المللی به شمول سازمان ملل متحد وجود داره بدون بر اساس شناخته حکومت در اختیار آنها قرار نمیگیرد. با وجودی که مشاهده به تک 2 سال حکومت سرپرست فعلی افغانستان بسیار تلاش کرده که نمایندگی دائمی سازمان ملل متحد را به حکومت سرپرست واگذار شوند، اما دنیا میبینه، جهان میبینه اینجا کنوانسیون ها و قوانین بین المللی وجود داره که بر اساس کدام معیارهای یک کشور میتونه بر اساس شناخته شود. وقتی که بر اساس شناخته شده نمیتونه، بنابراین همو چوکی و مقامی از در سازمان ملل متحد یا شورای امنیت یا سایر سازمان بیرونی داره در اختیار افغانستان قرار نمیگیره. بنابراین بهتر است که ما اول بدون از اینکه ما مسئله کشورهای دیگر را مسئله تقابل با جهان مطرح بکنیم، ما باید کارهای خانگی خود را روی میز مراتب حل بکنیم، مراجعه کنیم به مردم بدون راه اندازی یک گفتمان ملی سیاسی بین مردم، بدون مراجعه به آرای مردم پرسیدن از احوال از نو و از اصل نظریات چون ما چگونه میتونیم یک حکومت مردمی داشته باشیم. بله. ببینید ما امروز نه سیاست داخلی روشن داریم، نه سیاست خارجی روشن داریم و نه هم تعریف مشخص از ارزش‌های ملی خود و در تقابل یا تعامل با همسایگان داریم. بله شغل شمال نو څه کول پکار دي د کورنی او بهرنی سیاست خارجي سیاست د لا تکویل لپاره څه ته اړتیا ویني په کابینه کې؟ ضرور است که این کابینه اولتر از نامه جای خود را به یک کابینه دائمی تبدیل بکنه. بله. از حکومت سرپرست صرف نظر بکنه، به خاطر از اینکه این حکومت که به اساس توافقنامه دوحه به قدرت رسیده و دوباره به قدرت رسانده شده، نه بر اساس رای مردم، نه بر اساس انتخاب مردم، نه بر اساس کدام رای گیری، رای پرسی انتخابات یا لوجیری، فقط با امضای یک توافقنامه گورم امریکا ساختاری که خودش 20 سال در سرمایه گذاری کرده بود پشت پا زد و دوباره
طالبان را به قدرت رسانید. اما در این آفاقدنامه گفته نشده که برای ابدالابد حکومت سرپرست وجود داشته باشد. موجودیت این حکومت سرپرست در 2 سال گذشته خودش خلاف همی از شرایط توافقنامه است، به خاطر از اینکه در توافقنامه ذکر شده بود که با انتقال قدرت باید حکومت فراگیری ملی به اشتراک تمام اقشار مردم طبقات اقشار مختلف ملیت های مختلف افغانستان و حکومت کارا جور شود بر اساس ارزش‌های معنوی و همچنان منافع ملی مردم افغانستان. متاسفانه کار صورت نگرفت. این را در تمام رده‌های قدرت دولتی اگر ببینیم دوستان ما وقتی که میان دمیزه مورد آرام مصاحبه میکنه که میگه از حکومت قبلی هم هست، ما یک کس از دنیا تو رایج نیست. وقتی که یک سیستم تغییر میکنه یک دفعه تمام چیزی که ما داریم از بین بریم. تاسفانه در افغانستان نمیگه پس وقتی که یک نظام یک قدرت دیگه تغییر میکنه ما تمام اساسات رو میخوایم از بین ببریم، در حالی که او اساسات چیزهای بسیار مفیدی بوده که سالها روی ازو سرمایه‌گذاری شده، در او کار کشیده، در او زحمت کشیده، سالیان سال حتی مردم با تقاوت رسیدن سر او کار کردن. اما ما کلش یک طرف از بین میبریم، در حالی که خود ما چیز نو مطابق با شرایط روز مطابق خواست جامعه جهانی نداره. همیست که ما به یک رکود مواجه میشیم و بحران کشیده میشیم، اعتماد ما از بین میره، جهان حاضر با تعامل با ما نیست، در رای رسمیت شناخته با ما نیست. به این خاطر است که ما خود هم باعث با وجود آمدن چون مشکلات میشیم. ما باید اولتر از اون با مردم خود مراجعه کنیم، با مردم حداقل حکومت بگویم ما چی میخوایم. اگر خواسته جامعه جهانی مخالف اراده مردم افغانستان است، مطابق شریعت اسلامی و مخالف و ارزش‌های ملی افغانستان است، توضیح بکنید، تشریح بکنید که اینی که مخالف هستند ما نمیخوایم، اما در مقابلش ما اینی خواسته را جامعه جهانی داریم. متاسفانه ما نداریم. همیشه تاکید بر این بوده از جانب حکومتداران روزی افغانستان تا سال گذشته که جان باید تعامل داشته باشه، جان باید ما را برای اسلام جان باید کمک را خود قطع نکنه. اما یک دفعه نگفتیم که ما در مقابل جهان باعث عضو فعال جامعه جهانی و عضو فعال جامعه مدنی چه مسئولیت داریم. حکومت خطا به این نیست که ما مسیر قدرت گرفتیم، چوکی ها را اشغال کردیم و هیچ کس دیگه اجازه نداریم بجز گروه خود، بجز از طرفداران خود، بجز از اعضای تحریک خود حکومت داری نشد. بنابراین سهم مردم، سهم سایر اقلیت ها، نماینده های مردم، زنان و مردان در حکومت چی شد؟ بنابراین ما خودمون این را پایمال کردیم. امروز هم نقطه ضعیفی را که یا نقطه قابل انتقادی را که جامعه جهانی همیشه بر ما طعنه میزدن امین قاهر کرد. ما نتانستیم به وظایف خانگی خود برسیم. همه چیز در مقابل به جای اینکه ما تعامل با جهان داشته باشیم متاسفانه در تقابل با جهان قرار گرفت، در حالی که راه حل نیست. ما باید از راه تقابل بگذریم. اگر با جهان تعامل داریم بفرمایید، بگویید که کدام خواسته بنابر ارزش های ملی ما، دینی ما و رسوم و عنعنات مردم افغانستان تکمیلیت را قبول بکنه. امروز نه تنها جامعه جهانی، من منعیس یک کار در افغان، منعیس یک معلم، منعیس یک آموزگار دیروز، منعیس کسی که عمر اومده در رفته از پدر من رفته اینجا تربیت سالها کار کرده، زحمت کشیدن از خانواده و کلش من مرد بودن، تقریبا اگر خواهر بوده، برادر بوده، تمام فامیل اینا زجر کشیدن به خاطر تربیت فرزند افغانستان. و امروز ما رنج بیشتر میکشیم، میبینیم دختر ما مکتب نمیره. خواست ما است، خواست میلیون ها افغان است، اگر مرد است، اگر زن است، اگر در شمال افغانستان، اگر جنوب افغانستان. امروز اما با یک صدا صدا دارن که اجازه بدن مخاطب باشه و تا دختران بی سواد نمونند. مدیروز من حساب تعلیمی ده که تازه اینا به تصویب رسانده خواندم، کامل نصاب تعلیمی مطابق و معیارهای اصلی اصل جهان امروزی نیست، باید رد شود. چرا چون این کار رو میکنن؟ بودی میگرد جا میبینه که شما از مکتب یک مدرسه مطلق دینی افراطی میسید. بله کجا میبرین این شاگردان؟ از علوم دینی خبر هست اما از علوم بی هدفی ساینس تکنولوژی شرطای جهان امروز خبر نه، این ما محدود میکنم. در حالی که ما زنها را بیشتر از 2 سال میشه، در حدود 700 روز میشه که اینا دختران ما روی مکتب ندیدن، روی قلم و کاغذ ندیدن. ما از 3 یا 4 نسل هم حساب بکنید شما که اینا فارغ التحصیلی باز ماندن. ما قدر تا 2 سال اگر 20 هزار فارغ از صف 12 می داشتیم و 20 هزار هم شغل شمال، بله شغل شمال، شغل شمال په 20مه پیړۍ کې د نجونو د تعلیم موضوع د افسوس وړ خبر هم ده چې پر ورځ په رسنیو کې یادیږي او د نړیوال سټیجونو د بحث موضوع وي په کور دننه او بهر. که دغه موارد ته اسلامي امارات جدي پاملرنه ونه کړي څه به پیښیږي او د افغانستان برخلیک په څه ډول وي؟ ببینیم به اساس پیشرفت های جامعه امروزی ما در دنیا چونین کشوری را
ما امروز ندیدیم چه اسلامی و چه غیر اسلامی که اگر خودت برسن نصف از جامعه خود در مقابلش قرار بگیره و اینا را خانشین بکنن و گویا که ما با اینا ضرورت نداریم. همین وقتی دختر افغانستان مکتب نمیره، پانتون نمیره، از زمین کار از پیش گرفته میشه، حتی آرایشگاهی که تنها با زنها سر کار باشه، شما ببینید 12,000 آرایشگاه در افغانستان بسته شد. اگر در 12,000 آرایشگاه حداقل 10 نفر کار کرده باشید، 1,20,000 نفر خانه میره که آزقه آوردن روزی و خانواده خود بود. اینا شما ایره از دستش گرفته، اینا چی کنن؟ به سر کوچه بره، به گدایی بره؟ کدام الترناتیو به شما پیشنهاد کرده؟ یا دوستان دیگه همیشه عزیز سید پترولیم میگه که ما یک زن هم تنقیز نکردیم، بلکه اینا در خانه شیشتن، ما معاشرات رو میپردازیم. برای ما جناب از سوال است، بله جناب عزیز سید محترم، شما این پول از کجا به دست میآورید که زنی که در خانه شیشتن برای زو معاش میکنه؟ پس چرا این پول اگر در اختیار شما هست به تمام زنهای افغانستان نمیدید؟ به اون زن بیوه و یتیمی که در کنج خانه شیشتن نمیدید؟ جناب این گپ دروغ است. شما از کدام بودجه پول میکنید؟ چرا زن در خانه شیشتن دیم برایش معاش میکنید؟ اساس کدام معیار؟ دست امروزی نیست، هر کسی که کار کرد مزد میگیره. باشه، من پی کشورهای بزرگ جهان، مثلا کشور آلمان و باز کشور دیگه، اینجا سیستم سوسیال بله هر کسی کار نمیکنه معیشت خانش کم میباشه، بله باز یک بودجه دیگه به نام سوسیال بودجه دولتی است میتونه کمک بکنه. بله اما در افغانستان ما بودجه درست جا پیدا میکنه شغل شمال نقص علمی مثلا بله. شغل شمال تر ډیره نیوکه دای چې اوسنۍ حکومت معیاري نه دی، هم د نړیوال د خو هم په کور دننه د ځینې انتقادونه او راپورونه داسې چې اوسنۍ حکومت معیاري نه دی. د حکومت ولی د لا معیاري کېدو لپاره څه ته اړتیا ویني؟ څه ډول یو میکانیزم باید جوړ سي؟ په کټ په یوه دقیقه کې خپل ټولې خبرې خلاص کړي چون د خپرونې وخت کم دی. تشکر. ببینید، یکی از انتقادات بسیار بزرگی به خاطر عدم ایجاد حکومت فرهنگی ملی با اشراف متخصصین و سپردن کار به اهل کار میارها در این است که تمام مردم افغانستان، تمام اقشار افغانستان، هم زن، نماینده های افغانستان، ملت های مختلف، اقوام مختلف، احزاب سیاسی، نماینده های جامعه جهانی، جامعه مدنی و از مدت اینا در سهم در قدرت دولتی باید سهم داشته باشند. ما نمیتونیم با اشتراک یک جنس اصلا مرد حکومت تکمیل بکنیم، نمیتوانیم به حساب یک زبان تمام حکومت خود بر افغانستان حاکم بکنیم، نمیتوانیم با جای یک تحریک سیاسی یا حزب سیاسی تمام مشکلات افغانستان حل بکنیم تا اینکه تمام مردم افغانستان شامل قدرت سیاسی نسازیم. به خاطر حل پرابلم های موازات افغانستان که بسیار دامنگیر است، هیچ قدرت هیچ حکومتی به تنهایی را پیش برده نمیکنه. باید ما معیاری بسازیم، معیاری ساختن حکومت در حقیقت سهم دادن کل مردم در قدرت دولتی بدون تبعیض، بدون تعصب، بدون تنگ نظری. در غیر از ما با انزوا خواهیم رفت. جامعه جهانی بالاخره این حکومت کار خیلی قطع کردن، امکان داره که افغانستان به کلی و باد فراموشی بسپاره. دیره دیره من ما نیست، ما باید از زمین های وجود آمده در سر جهانی استفاده درست بکنیم تا با ترقی سر و صحبت برسیم. دیره دیره من نجیب رحمان شبال، سیاسی او نظامی شنرکی. زنده باشید درنو لیدون کو اوریدون کو ساز دمالتی از خناری منان.